کنیم. مطالب خیلی جالبیه و دانستنیاش خیلی جالبه. ممنون میشم که تا آخر ویدیو با من همراه باشی. جامجامه ما تقریبا 22 تا استخون داره که توی حرفه دندون پزشکی ما با این 22 تا استخون کار داریم. چرا؟ چون این 22 تا استخون‌های سازنده جمجمه هستن و قطعا سازنده سر و گردن هستن. اسم فک پایین دهان ماندیبل هستش و فک بالا که فک بالای دهان که ما بهش میگیم سقف دهان اسمش ماکسیلا هستش. اسم استخوان کامی سقف دهان پالاتین هست. وقتی که پالاتین ها به هم دیگه میجذبن، اتصال پالاتین به یکدیگر، اتصال پالاتین موجب تشکیل سقف دهان میگردد. سقف دهان تشکیل میشه. استخوان پالاتین یا استخوان سقف دهان اگر وجود نداشته باشه کلا دهان نمیتونه تشکیل بشه و وقتی که دو تا استخوان پالاتین به هم دیگه میجذبن سقف دهان تشکیل میشه. اگر که پالاتین شکاف ایجاد بشه درش باعث عدم تشکیل دهان میشه و یک نوع بیماری هستش که توی کودکان خیلی شایعه. تعداد کل دندانهای انسان 52 تاست. حالا چرا اینجوریه؟ چون که انسان 2 دور دندان داره، یعنی 2 دور تعویض دندان داره که یکی دوره دندانهای شیریه و یکی هم دوره دندانهای دائمی. در دوره دندانهای شیری هر نوزاد 20 تا دندون داره. خب و این 20 تا به اضافه دندون‌های دوره دائمی که 32 تا هستن میشه 52 تا. پس ما توی دهانمون 52 تا ریشه دندون داریم و این نشون دهنده اینه که ما 2 تا دوره تعویض دندان داریم که ما میشیم دیفیودنت، یعنی 2 تا دوره دندانی داریم، شیری و دائمی.
یک شیری میشه سانترال. چرا؟ چون به مرکز دهان نزدیک تره. پس میگیم دندان یک سانترال. دندان دوم شیری میشه چی؟ میشه دندان لترال. لترال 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 لترال. چرا میگیم لترال؟ لترال یعنی دندون کناره، دندونی که کنار دست دندون سانترال، همون دندون شماره یک وجود داره، قرار داره. بخاطر همین اسمش میشه لترال. دندون شماره سه دندون نیشه که خیلی محکم و قویه که بهش میگیم دندون شماره سه یا کانین. دندون سه شیری رو با حروف انگلیسی سی نمایش میدیم. سی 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 سی. دندون چهار یا دندون دی انگلیسی شیری دندون آسیایی کوچکه یا گرزی کوچک. حالا دندونای دائمی کدومان؟ دندونای دائمی هم اسمشون عین دندونای شیریه، منتها با این تفاوت که دندون چهار دائمی میشه پرایمری مولر. خب یعنی مولر مقدماتی یا مولر اولیه. بهش میگن پرمولر. دندون شماره پنج میشه پرمولر دوم.
شو